خوشی در اتباع، خفگی در اتباع، سخن در اتباع، سکوت در اتباع، خنده در اتباع، گریان در اتباع، مصیبت در اتباع، خرم شادی در عروسی در اتباع، جهاد در اتباع، چیزی اضافه ما نخواستیم. فلهذا به زنده شدن سنت خوشی کنیم یا به ظهور بدعات؟ جناب معارف السنن جلد 4 صفحه 430 اونجا تحقیق میکنه محققین دیوبند، علمای دیوبند، اونا بدعات را به نام حسنه نمیشناسن. در سطح جهان ای تو بدعت نیست که حسنه داشته باشد، هیچ قابل قبول نیست، بدعت هیچ خوب نداره. پیشتر فتوای دارالعلوم عقانی گفت کدام بدعت است که در ظاهر چهره خوب نداره، کدام است که در سطح جهان یک بدعت به من نشان بده که او ظاهرا بد باش، یک بدعت به من نشان بده که ظاهرا چی باش؟ بد باشه. دگب نمیرس میگه بدعت بدعت گفتن، توحید توحید گفتن نشانی وهابیت است. بگی میدان اینال پورکو دگب نمیرسین، دگب میرسین. صفحه بگی ابن ماجه صفحه دوم حاشیه از جناب شیخ عبدالغنی محدث دیوبندی مجدد مرشد طریقت و بیعت نقل میکند که اصلا بدعت حسنه ندارد، قطعا قطعا بدعت چی ندارد، بلند بگو، حسنه ندارد. یک چیز گفتنی داری، تقسیم بدعت در حاشیه مشکات در کتابای دیگر به 5 قسم صرف و نحو دیگر و دیگر که مثال نشان میتنی، بدعت واجبه و حرام و مکروه، اون تقسیمات در لدین است، بلند بگو در وسائل است. تقسیمات در چیست؟ ما بدعات لغوی را رد نکردیم، بدعات عادی را رد نکردیم، بدعات لدین را رد نکردیم، بلکه چی را رد کردیم؟ فی دین را. از شما پرسان میکنم اگر بگوییم که بسر بک خواندن هدایت النحو قرآن فهمیدنش ثواب داره، عبارت حدیث ثواب داره، بدون هدایت النحو اگر عربی را بفهمی خواندن حدیث گناه داره، امی خراب است یا نیست؟ پس معلوم که وسیله است، نه نمیرسین فارسی را، معلوم که چیست؟ وسیله است. مثلا آل پهلوان گردشی در حج سنت است، ما بگم که نه پهلوان گردشی ثواب داره، خرابی میشه نمیشه؟ خرابی میشه، نی؟ از این خاطر وسیله است، وسیله. او تقسیمات در وسائل است، تقسیمات در چیز، بلند بگو. بسط جهان به ما بدعت نشان دهن که او در ظاهر بد باشد، اگر نشان داد خب بچه مرد است. اولین ثبوتش حکم را که ثابت کرده بدعت حسن است، حکم را که ثابت کرده بدعت چیز، بلند بگونه حسنه. ای خود رد شده. امام ربانی معیار مرشد حنفی، جناب دیوبند معیار مرشد حنفی، و تقسیمم رفت در وسائل. دیگه دلیل دارد، میگه جناب عمر رضی الله عنه گفته نعمت البدعت هی تراوی، بلند بگو کی گفته؟ دلیل رفاعی است. جناب عمر رضی الله عنه تراوی را بدعت گفته و خوب گفته، تو گفتی که بدعت خوب نداره، جناب عمر خوب گفته داره. علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین. در جواب از شما پرسان میکنم تعریف بدعت چیست؟ آن که از خیر القرون نباشد. بدعت امور میگاسی نباش. شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه در عرف الشذی شرح ترمیزی میگوید آن که از قرآن و سنت از خیر القرون مستنبد نباشد، نام از او بدعت است. جناب عمر خیر القرون صحابه است یا بیرون از خیر القرون؟ و دوم پیامبر که علیکم به سنتی گفت، آیا تراوی 20 رکعت به جماعت واحده از سنت قولی پیامبر شد نشد؟ با کدام دلیل و بدعت است؟ به دلیل لغوی، به دلیل بلند بگو. ما بدعت لغوی را کار نداریم، ما بدعت عادی را کار نداریم. آرد غربال میکنی میکنی نمیکنی دلت، عرف ما بر سر بدعت فی دین اصطلاحی عبادی است. خواب است بیدار. سیوم میگوید رفاعی سرور اهل ایمان است. میگوید اینجا دیگه بدی ندارد، اهل ایمان اظهار خوشی میکنن، مؤمنان که خوشی به تولد پیامبر بکنن چی مشکل دارد؟ جواب بگو که بایی عفو میخواهم، خوشی ایمان والا به احیای سنت میشود نه به اظهار بدعت. قل ان کنتم تحبون الله، خوشی در اتباع
خفگی در اتباع، سخن در اتباع، سکوت در اتباع، خنده در اتباع، گریان در اتباع، مصیبت در اتباع، خرم شادی در عروسی در اتباع، جهاد در اتباع، چیزی اضافه ما نخواستیم. فلهذا به زنده شدن سنت خوشی کنیم یا به ظهور بدعات؟ چارم میگوید جناب رفایی مسیحیان میکنن ما چرا نکنیم؟ رفایی میگه مسیحیان میکنن ما چرا نکنیم؟ هی هی دیگه هیچ دلیل نداری، عمل مسیحی را دلیل میگیری. هی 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 دیگه هیچ دلیل نیست، عمل مسیحی را چی میگیره بایی؟ بگونه با ایمان بگو که امی در نظر تو معقول از غیر معقول. آیا قرآن بارها با ما و شما فرمان نداد که پیرو لایعلمون نباش؟ مسیحی یعلمون هستن، لا یعلمون، از هوا میرن از دین، پیروی هوا هستن پیروی دین. قرآن ما را با اونا پیروی فرمان داده یا مخالفت؟ رسول خالف الیهود و النصارا گفته یا اتباع. چطور دیگه دلیل نداری عملی مسیحی یا را تو دلیل میگیری؟ یک نفر چی میگه؟ مولوی عبدالقاهر گفته میلاد با کریسمس تشبیه داده، از برای خدا ما نداده میره، ما ندادیم، دین رد کرده، دین هرگز کار نکو. میگه لتتبعن سنن من قبلكم من تشبه بقوم فهو منهم خالف اليهود والنصارى. ای صدا افسوس. پنجم رفایی میگوید مشعر محبت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. جلسات میگه از چی نشان میده؟ تعظیم پیامبر. او آیت میارنی؟ آیت چی رو می؟ توقروه یا یوقروه و تعظموه؟ آیت گفتم جناب رسول معظم را توقیر و تعظیمش در قرآن آمده. فلهذا در اینجا میگه توقیر و تعظیم پیامبر است. جواب میدیم توقیر و تعظیم را به سنت باید کرد نه به بدعت. توقیر و تعظیم در اتباع. لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه تبعا لما جئت به. رفایی یک دلیل دیگه هم میگه، میگه اینجا در غیظ انداختن کفار است. کفار مجالس ما را کتا فکر میکنه، اینا میگه چقدر پیامبرشان دوست داره، بخیل میشن، در غیظ میاین. جواب بگو که نه، بلکه خوشحال میشون. میگه بیچارگکا از سنت و فرایض پیامبر خبر ندارن، سال یک دوره کتی یک دیک پلو فقط دین تمام میکنن، خوش دیگه هم میشه خفه نه. دیگر رفایی میگه صوم عاشورا میگیرم. گفتم که دلایل دیگرارم بشنونی. صوم عاشورا روزه دی بگو عاشورا به خالقت قسم کدام ارتباط داره؟ ولند بگو کدام ارتباط داره؟ روزه به چی ارتباط داره؟ مبنای دین به اتباع است یا به هوا؟ رفایی میگه جمهور مسلمانان انجام میدهد. رفایی میگه جمهور مسلمانان چی میته؟ انجام میدهد. وقتی که ما و شما دلایل نقل کردیم، جمهور محدثین و فقها مخالف بودن، موافق بلند بگو. عام مردم سی و این توت اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله. رفایی میگه اجماع سکوتی است، اول میگه جمهور که انجام میته، دیگه مردم بد نگفته اجماع است. جواب بده که اجماع معتبر اجماع صحابه است، اجماع تابعین است، اجماع تبع تابعین است، اجماع شخصیت های علمی است. شخص عوام اجماع ندارد وگرنه بانک سود مشروع می شود. امیال امی بانک سود کلگی سکوت استنیانه، بلند بگو. امی روی برهنه را سکوت استنیانه، نشود کیرم اجماع سکوتی نگویی. دیگر دلیل میگوید که من سن سنتا حسنه. پیامبر گفته کسی که یک سنت نیک را تاداب گذاری میکنه، او بدون شک تا روز قیامت ثواب دارد. سبحان الله. امانا پیامبری که من سن سنتا گفته، گفته که من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو ردن. پس معنا همیست که سنت حسنه از خیر القرون. معنا همیست که سنت حسنه از کی؟ خیر القرون. دگب نمیرسین. دوم سنت حسنه، حسنه حسن و قوه مدرک چیست؟ شرعیست یا عقلی؟ یعنی حاکم به حسن و قوه شرع است یا منو تو؟ بگو چیزی را که شریعت حسن بگه یا هر چیزی را که ما حسن بگه. شریعتی را چی گفتم؟ این مراسمه امیر درست یاد بگی خواه. اصلی خود یک باب صدقه است. اولین صحابه ای که امو پول و صدقه را به غریب آورده، کار نیکش امو بوده خواه. هدفم در اینجاست که حسن و قبه محاکمش کیست؟ بلند بگونه. رفایی میگوید که ابو لهب
در بشارت تولد پیامبر یک غلام آزاد کرده بود و بعد از آن هر شب دوشنبه او در عذاب جهنم تخفیف می شد که تو غلام آزاد کردی. بزرگترین دلیل از اینا امی سیادت باش. متوجه است یا نی؟ بلند بگو. بزرگترین دلیلشان امیست. در قبر هستین انشاءالله؟ بزرگترین دلیل خواب دیده شده که ابو لهب در جهنم امید تخفیف شده. خدمتتان اشاره میکنم. در آغاز متوجه باش دوست عزیزم، حواله میت در بخاری صفحه جلد خبر نداره. اما یک بچه که میگنی با قرآن میگه کتابا را صفحه نزده ای از روی مکتبت شاملیت قفل کو، از روی از او نخوانم را گوش کردن نکردن، صفحه نزده ای میگه، راست میگه. حواله میت در بخاری، یادتان باشه دوست عزیزم، در کتاب امام بخاری ترجمت الباب رضا است. ترجمت الباب چیست؟ شیرخورگی را ثویبه مادر شیرده پیامبر علیه السلام است. باب بخاری امی است. دیگه در مجالس میلادی ارتباط نداره، خوب متوجه شوی. باب بخاری به چی ارتباط نداره؟ بگو. به مجالس بگونه. دوم یادتان باش. خواب دیده شده او را. بلند بگو چی دیده شده؟ از یک غلام آزاد کدو مچم چه رقمی شد با چیزی پیامبر صلی الله علیه و سلم. قصه عروه میاره، قصه را جناب حافظ ابن حجر میفرماید مرسل است. بلند بگو چی است؟ مرسل. معلوم نیست که عروه از کی بیان میکنه، مشکل داره. یک، مرسل در نزد مجتهدین. دوم، اگر موصول شود رایی و خواب دهنده مسلمان نبود. خواب دهنده چی نبود؟ گوش کالی. یک برادر خفه شده که میگه عباس کافر گفته. قبل از ایمان صحابه چی بودن؟ بلند بگونی؟ بلند بگو. قبل از ایمانشان چی بودن؟ آلی پیش از ایمان اگه اونا را مسلمان بگویم راست سمی؟ چی مشکل داره؟ اول قضیه امیست. زمانی که خواب دیده، مثلا عباس رضی الله عنه ایمان نداشته. یک مسئله. دوم مسئله، زمانی که خواب را دیده خود عباس مجلس گرفته؟ بلند بگو. وقتی که خواب دیدگی مجلس نمیگیره، امی تو به سنت کیستی؟ اگر نمیرسه اینا، میرسه نمیرسه. خوش، عباس رضی الله عنه که خواب دیده بس او کو نکرد. راوی ازی که عروه است، عروه رضی الله تعالی عنه باز امی مجلس گرفته؟ بلند بگونی؟ توی هم نگرفت. سوال دیگر، ابو لهب گیرم که آزاد کرده دمو وقت تولد کرده یا سال یک دوره؟ بگو.